باش الان میزنم به کارت. اوکی. قربان شما سلامت باشین. قربان شما. بازرگان شیرومند سرش را بلند کرد. قربونت خواهش میکنم. مادر جان سلام. خوبین سلامتین؟ قربان شما یک همسن براتون آوردم. قربان شما سلامت باشین. حالا اومدم تا این چیزا راننده را رد کنم. ممنون. قربان شما سلامت باشین. آقا دست در نکنه. قربونت. چقدر بود کرایه؟ 4 ساعت من. شما رو کار داری بزنیم من ثابت یا؟ جان؟ کلا یک 400 بود. فاکتور چند بیام بی زحمت؟ فاکتورش دیگه؟ فاکتور چند بی زحمت ممنون. دست در نکنه خیلی ممنون. فاکتورش همین ها؟ بله. 1,400 بله. باش الان میزنم به کارت. اوکی. قربان سلامت باش. خدا. خب مادر جان بفرمایید. قربان شما سلامت باشین. اینا یه پیچ براتون آوردم. قربان شما سلامت باشین. قربان شما سلامت باشین. خواهش میکنم. قربان شما. حالا امیدوارم که قربونه دست در نکنه.
امپراتور بله بله. حالا که گون زحمت کشیم شناردیم خالی کردیم. آره یکم همین بار بچه های گون یه خورده کوچیکه. آره کوچیکه یکم بیارونیش. آشپزخونه داخلش درست کنم. آره یه خورده جمعه. یکم به نظر من باید بیارونیش جلوتر. یعنی اینا رو بردارم؟ آره یکم بردارینشون. حالا من یک کمکی هم بعد براتون میارم. یه نیروی یک کمکی بعد یه کارگری میارم که کمکتون بده. خیلی ممنون. خواهش میکنم. این ورشو برداریم نه؟ آره. این ورشو برداریم یه خورده بیاریم جلو. بله همون ورشو بیاری جلوتر. من داری چی شده رسیم تشکر کنین مای امپراتور. خیلی ممنون. خواهش میکنم. یواش. منشون یه گوشه که دستگاه نبود. منشون سر هم که کار اینه آشه بود. زهرا اینه مردم بود. ستایش. بیلله برداریم مراتو. بیلله برداریم. چی شده؟ به من بگو. بازرگان شرومن سرش را بلند کرد و گفتن شکایت های تو با گروهی یا همتای تو آن یکی از دوتیا در بود زهره اش به دری لرزید و برمود. بازرگان وقتی همه چیز را برای توتیش باز گفت، توتی لحظه کوتاه سر به زمین انداخت و به فکر فرو رفت. بازرگان پس رفت تا او را دلداری دهد که ناگهان دید توتیش درست مثل همان توتی هندوستان شروع به لرزیدن کرد. لحظه بعد افتاد و مرد. بازرگان که دید توتی شیرین زبان و شیرین بابا چوکن
ستایش پر سیمان لوری بیابون بدو سیمان ها همین ها اینه زی بیو سری شو ترى ما نزل اشتو ستایش بیا بدا اینه نبضان تبریز میرا چه؟ اینجا لبان تبریز میرا نبا ما تشکر آبی ورينا بالشو هو كاش كيلو نبيع واردين مرة سؤاله سویان پاکی سؤاله بیاریم بیرون تا او داغه بود شاید تو این راست کنی تا همراه یه خورده شن ساخت کنم یه تقوی بگه خواه با همون تشت بیابم نشو طرف نشو راست
زهرا بله اوله بیارین. ستایش اسمونه بیا. برای او سوغاتی گرانبها برد. او نمیدانست چه بخرد که توتی را خوشحال کند. پس توتی را چه خواهی ارمغان کارآمد از پسه این دوستان گفت آن توتی آنجا توتیان خوش کن به حال ما بیان که توتیان توتی و مشتاق شما از غذای آسمان حدس ماست. توتی ادامه داد این بازرگان مهربان وای دوست همدلم سلام من را به توتیان این دوستان برسان. از آنها چاره گرفت مرا بخواه و بگو چرا یاد از این
دوستم اسیر دلتنگ خود نمیدن او هم بلا به سلام پیغامش را به توی دوستم بازرگان طيب. پس اهل بله معلنه بیابون بلاش سر بلوچ یک خورده او همین هفته ها بیابون با من شور اورته او ایناست بلوچ بیابون یه دسته بلوچ بیابون ستای آه. وای دست صدای مردم دست زهرا وای چه درد چه سهرا یه شانه پیرمرد مولو زهرا یه پیرمردی داره میاد ها با چه هیچن برای چی دلی من به تا چور بود بیله بیابون بفرما حاج آقا سلام شادم من ست ایما آرمونی بود چه تیگی چن هیچ بفرما بفرما حاجی چی میخواستی؟ خواست ما بخرم آب دختر زان یه لیوان آب بده بین حاجی بفرمایید نوش جان بلوچی بیابون برای مورو دومه کمک کنید ها بیا با خطاچینی برید گیر اومد مندی بله مثلا دست درد نکنه لین اومد با اون باقی چنه هیچم اومدش نه بگون یا خدا بله با شیره قربونت خواهش میکنم علیارت سلامت هورمون او خوردی؟ در تو تو ها ماما با خیلی ممنون یا خدا با نیتایی یا خدا چم خدا 4 تا بیل بریزم تموم رو نه دست درد نکنه با دست مطمئنه
آجی من دست منه دو دست منه گوز من مامان شد یا خدا ستاش تو ولی بدو بیه یه ناری تیمه بشه او منه با تو خاله او که پرش بیاور ستایش یا چه خوب نک با خانه پرد